بسم الله الرحمن الرحیم. که یک مختصر ویدیوی دیگه در خدمت شما حاضر خدمت هستم. میخوایم نشانی های انسانی که بدگمان هسته، انسانی که بدبین هسته، او را در خدمت شما استیپ بای استیپ بیان کنم. اول خو را بگم که انسانی بدگمان الټه و بالعکس انسان های خوشبین هسته. انسان های خوشبین همیشه در انتظار یک حادثه بسیار مثبت است، یک واقعه بسیار مثبت است، یک نتیجه بسیار مثبت است. لیکن الټیشی یک فردی که بدبین است، یک فردی که بدگمان هست، در تمام حالات و شرایط زندگی بدترین حالت را داره. یعنی در انتظار است که یک حادثه یا یک واقعه منفی وقوع پذیر شونه و ممکنه که واقعه وقوع پذیر هم نشنه، لیکن در ذهن خو، در خیالات خو امی فکر گرفته خود خو را عذاب میده، خود خو را در یک تنشن، یک استرس، یک اضطراب که مبتلا مونه. لذا خدا نجات بده که انسان در بیماری بدگمانی و بدبینی گرفتار شونه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.